أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمود ذکر خیر حضرت عثمان رضی الله عنه جاری بود. حضرت عثمان صاحب چه مقام و مرتبتی بود و اصحاب او را هم در حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و هم بعد از وفاتشان چطور می‌دیدند؟ درباره این روایتی نقل شده است که نافع از حضرت ابن عمر رضی الله عنه روایت می‌کنند، میگفت که در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما از میان اصحاب بعضی را برتر قرار میدادیم و بر این باور بودیم که حضرت ابوبکر از همه بهترین است و سپس به ترتیب حضرت عمر بن خطاب و حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنهم هستند. این روایت در بخاری اومده است و روایتی دیگر هم در صحیح بخاری این گونه نقل شده است که نافع از حضرت ابن عمر رضی الله عنهما روایت کرده است که گفت ما در حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ کسی را به لحاظ مقام و مرتبت مساوی با حضرت ابوبکر نمی‌دانستیم و سپس حضرت عمر و سپس حضرت عثمان را عالی مقام می‌دانستیم و غیر از اینها در مورد بقیه اصحاب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌گفتیم که از میانشان هیچ کدام بر دیگری فضیلت ندارد. یکی از روایاتی که حاکی از این است که پس از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چه کسانی بهترین افرادند این گونه نقل شده است که محمد بن حنفیه روایت می کنند که من از پدر خود حضرت علی پرسیدم پس از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چه کسی بهترین است؟ حضرت علی پاسخ داد ابوبکر. پرسیدم بعد از او چه کسی است؟ گفت عمر. آنگاه من در حال بیم و ترس پرسیدم بعد از او چه کسی است؟ پاسخ داد که حضرت عثمان. عرض کردم که پدر آیا بعد از او شمایید؟ پاسخ داد که من که یک مسلمان عادیم. ارتباط قوی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عثمان داشتند و مقام و مرتبت او که در نگاه آن حضرت بود، اظهار آن از این مورد نیز آشکار می شود که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر آن کسی که با حضرت عثمان کینه داشت نماز میت نخواندند. شرح و تفصیل آن این گونه بیان شده است که حضرت جابر تعریف می کنند که در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جنازه مردی آورده شد تا ایشان بر او نماز میت اقامه کنند، اما آن حضرت انکار کردند. یکی از اصحاب عرض کرد که یا رسول الله، ما ندیدیم که قبل از این شما نماز میت کسی را نخواندید. آنگاه حضرت فرمودند این شخص با حضرت عثمان کینه داشت، پس با خدا هم دشمن بود. سپس درباره
عدل و عدالت حضرت عثمان روایت نقل شده است که چطور او پس از اثبات جرم برادرش او را مجازات نمود. عبیدالله بن عدی تعریف کرد که حضرت مسور بن مقسمه و حضرت عبدالرحمن بن اسود بن عبد یغوث هر دو به من گفتند که تو را چه چیزی مانست که با حضرت عثمان درباره برادرش ولید بن سبب کارهای اشتباهش صحبت کنی، زیرا مردم دربارش بسیار سخن در آورده‌اند. پس من در خدمت حضرت عثمان وقتی که او بیرون آمده بود حاضر شدم و عرض کردم با شما کاری دارم و آن از روی خیرخواهی تان است. حضرت عثمان فرمود آدم بود، آدم خوب، به تو معمر گفته است، گمانم پیام او را آورده اید. من از تو به خدا پناه میبرم. با شنیدن این آن شخص از آنجا رفت و نزد آن افراد بازگشت. اندی بعد فرستاده حضرت عثمان آمد. پس من دوباره نزد حضرت عثمان رفتم، از او پرسید خیرخواهی تو چیست؟ گفتم خداوند متعال محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به حق مبعوث کرد و بر ایشان کتاب فرود آورد و شما هم از آن افرادی هستید که دعوت خدا و پیامبرش صلی الله علیه و آله و سلم را پذیرفتند و 2 بار هجرت نمودید و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را حمایت کردید و روش و مدیریت حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم را دیدید. سپس گفتم درباره ولید که برادرتان است مردم زیاد حرف زدند. آنگاه حضرت عثمان فرمود آیا تو دوران حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دیدید؟ عرض کردم نخیر، ولی آن اخبارش به من رسیده است که حتی به خانم‌های باکره در پشت پرده هم میرسند. حضرت عثمان فرمود همانا خدای تعالی محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به حق فرستاد و من از میان آن کسانیم که دعوت خدا و پیامبرش را پذیرفتند و من به تمام آن امور ایمان آوردم که با آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مبعوث شدند و من چنان که گفتی 2 بار هجرت هم نمودم و من به همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ماندم و با ایشان بیعت کردم و به خدا قسم من هرگز از ایشان نافرمانی نکردم و نیز به آن حضرت فریبی ندادم و در این حال خدای تعالی ایشان را وفات داد. پس از ایشان حضرت ابوبکر هم برای من همان گونه مطاع و رهبر بود و همینطور پس از او حضرت عمر اطاعت کردم. سپس مرا خلیفه انتخاب کردند. پس آیا من همان حق ندارم که خلفای پیشین داشتند؟ عرض کردم همینطور هست. حضرت عثمان فرمود پس این چه سخنانی است که از تو طرف تو به من میرسد و آنچه درباره ولید گفتی انشاءالله به او کیفر واجب داده می شود. مجازاتی که برای جرمش هست آن مجازات به او داده خواهد شد. پس از آن حضرت عثمان حضرت علی را فرا خواندند و دستور داد که به ولید 80 شلاق بزنند و وی او را 80 شلاق زد. حضرت سید زین العابدین ولی الله شاه در شرح و تفسیر این روایت که از بخاری است میگوید آنچه درباره مجازات کردن ولید بن عقبه ذکر شده است مربوط به جرم شراب خوردن است. وقتی از شهادت ثابت شد که آنچه او خورده شراب بود نوع شربتی که از من که یا خرما درست می شود، حضرت عثمان این خویشاوندی را لحاظ نکرد بلکه به سبب آن را 2 برابر مجازات نمود. به جای 40 شلاق 80 شلاق زد و این تعداد از تعامل حضرت عمر هم ثابت می شود. سپس در روایتی اومده است که عطا بن یزید خبر داد که
همران که غلام آزاد کرده حضرت عثمان بود تعریف کرد که وی حضرت عثمان بن عفان را دید که ظرفی از آب را طلبید و هر دو دست خود را 3 بار از آب آن شست، سپس دست راست خود را در آن ظرف کرد و مسمزه و استنشاق کرد و بینی خود را صاف کرد و سپس دهان و هر دو دست خود را تا انجش شست و سر خود را مس نمود و بعد از آن پاهای خود را تا پاشنه 3 بار شست و گفت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می فرمودند هر کسی که مثل من این گونه وضو کرد و سپس 2 رکعت نماز خواند و در آن با نفس خود صحبت نکرده در آن صورت تمام گناه ها که مرتکب شده باشد بخشوده می شوند. در زمان حضرت عثمان دومین اذان در روز جمعه افزوده شد. شرح اون بدین قرار است که زهری از صائب بن یزید روایت کرده است که در دوران حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت ابوبکر و حضرت عمر رضی الله عنهما در روز جمعه اولین اذان آنگاه گفته میشد که امام روی منبر می نشست. در زمان حضرت عثمان تعداد مردم بسیار زیاد شد. آنگاه وی در ظهر اذان 3 را افزود. ابو عبدالله درباره ظهر تعریف می کند که اون جایی در بازار مدینه است. در فقه احمدیه هم درباره این موضوع با ارجاع به حدیث نوشته شده است که در دوران های حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر و حضرت عمر رضی الله عنهما در روز جمعه روی منبر که دوران مسجد گذاشته میشد فقط یک اذان گفته میشد. بعداً در دوران حضرت عثمان اذان دوم رواج داده شد و آن را روی سنگی که جلوی دروازه مسجد قرار داشت ایستاد و می گفتند و نام این سنگ زهره بود. و در نعمت الباری شرح صحیح بخاری این حدیث آمده است که ابن شهاب زهری از صاحب روایت کرده است که آنچه در این باب حدیث اذان 3 گفته شده است آن به اعتبار اقامه نماز است. قبلا 2 اذان گفته می شد همین که روایت خواندم. اولین روایتی که خونده بودم گفته شد و اذان 3 از اذان 3 منظور این است درباره نخواندن نماز جمعه در روز عید هم روایت نقل شده است که ابن زهر غلام آزاد کرده ابو عبید تعریف می کنند که وی در امامت حضرت عمر نماز عید قربان خواندند. حضرت عمر قبل از خطبه نماز اقامه نبود و سپس برای مردم خطابه ایراد کرد و گفت ای مردم، همانا خداوند متعال شما را از گرفتن روزه در 2 عید من کرده، یکی آن عید است که در شادی افطار شدن روزه ها برگزار میکنید و دوم آن است که در آن شما از گوشت قربانی های خود میخورید. ابو عبید میگوید که وی در زمان حضرت عثمان بن عفان در امامتش نماز عید خواند و در آن روز جمعه بود. حضرت عثمان قبل از خطبه نماز اقامه نمود و سپس خطابه ایراد کرد و فرمود ای مردم، این آن روزی است که در آن برایتان 2 عید جمع شده است. پس از اهالی اطراف مدینه هر کسی که بخواد میتواند منتظر نماز جمعه بماند و کسی که تمایل به برگشت دارد او از من اجازه دارد که برگردد. در فقه احمدیه مطلبی نوشته شده است و من تاکنون در حق آن دلیل و سند پیدا نکردم
در آنجا مستور است که چنانچه جمعه و عید در یک روز جمعه شود، آنگاه پس از خواندن نماز عید نه نماز جمعه خوانده شود نه نماز ظهر، بلکه در هنگام عصر فقط نماز عصر خوانده شود. چنانکه عطار بن رواح میگوید که باری جمعه و عید فطر در یک روز جمع شد. حضرت عبدالله بن زبیر فرمود در یک روز 2 عید جمع شده است، پس این 2 نماز با هم خوانده شود. پس وی برای هر 2 نماز 2 رکعت قبل از ظهر خواند و سپس در زمان عصر هیچ نمازی نخواند، یعنی آن روز فقط نماز عصر را خواند. در این باره نیاز به تحقیق بیشتری هست. حضرت خلیفه 4 هم همین را فرموده بود و تحقیق کرده بود. قبلا من فکر کردم که نیازی به خواندن نماز ظهر نیست، اما وقتی که هیچ روایتی دیگری پیدا نکردیم که مستقیم از تعامل یا عمل حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت باشد که ایشان نماز ظهر را نخوانده باشند و فقط همین یک روایت است که حضرت عبدالله بن حضرت عبدالله بن زبیر بدین طریق عمل کرده است. لذا به هر حال احساس کردم که نیاز هست که در این باره تحقیق بیشتری شود. فقه احمدی در حال بازبینی است و گمانم که در این رابطه نیاز به تعمق و تأمل جدی است که تا کجا این موضوع درست است که نماز ظهر خوانده نشود نسبت به نماز جمعه که درست است خوانده نشود. اما گفتن این که نماز ظهر هم خوانده نشود راجع به اون تا جایی که من تحقیق کردم هیچ روایتی مستقیما از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله یا خلفای راشدین یافت نمی شود یا تاکنون به چشم نخورده است. درباره غسل کردن و حمام گرفتن در روز جمعه روایت نقل شده است که حضرت ابو هریره تعریف می‌کنند که حضرت عمر بن خطاب در روز جمعه برای مردم خطبه می‌خواندند که حضرت عثمان بن عفان وارد شد و گفت ای امیرالمؤمنین، من به محض اینکه صدای اذان را شنیدم وضو گرفتم و آمدم. حضرت عمر پرسید فقط وضو آیا نشنیدید که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هرگاه از میانتان کسی برای نماز جمعه بیاید باید قبل از آن دوش بگیرد. اگر آب مهیا و امکان غسل فراهم باشد اونگاه غسل کردن واجب است. در عرصه حدیث از حضرت عثمان به دیگر اصحاب بسیار کم روایت مرفوع نقل شده است. تعداد کل روایتش 146 است و از میان آنها 3 روایت متفق علیه است، یعنی در بخاری و مسلم نقل شده است و در بخاری فقط 8 روایت و در مسلم فقط 5 روایت از او نقل گردیده است. بدین طریق در صحیحین کل روایتش 16 است. دلیل این که روایتش کم است این می باشد که او به شدت در بیان روایت محتاط بود. می فرمود که امری که مانع بیان روایت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می شود این است که می ترسم که شاید حافظم در مقابل اصحاب دیگر زیاد قوی نباشد و روایتشان درست باشد. لذا در نقل روایت بسیار محتاطانه عمل می کنم و افزود من شهادت میدم که شنیدم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که شخصی که از من قولی تعریف کنند که من نگفتم وی قرارگاه خود را در جهنم آماده سازد. بنابراین حضرت عثمان در نقل حدیث بسیار احتیاط میکرد. عبدالرحمن بن حاتم میگوید که من هیچ کس را به اندازه حضرت عثمان ندیدم که روشن و کامل صحبت کند و او تعریف کردن حدیث میترسد. عمران بن عباد میگوید که باری حضرت عثمان بن عفان برای وضو آب طلبید، مزمزه کرد و بینی را با آب شست و 3 بار صورت را شست و بازوها را 3 بار شست و روی
سر و بخشی بالای بازوها مس نمود و سپس خندید و از مصاحبان خود پرسید آیا از من دلیل این خنده نمی پرسید؟ گفتند امیرالمؤمنین چرا خندیدید؟ فرمود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیدم که نزدیک همینجا آب خواستن و سپس مثل من وضو گرفتن و خندیدن و بعد از اصحاب خود پرسیدن آیا از من دلیل این خندیدن نمی پرسید؟ آنها عرض کردند یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چرا خندیدید؟ فرمودند انسان هنگامی که برای وضو آب طلبد و صورت خود را بشوید خدای تعالی از تمام گناهانش که از صورت سرزده باشند میگذرد و سپس هنگامی که او بازوها را می شورد آنگاه هم همین اتفاق می افتد و سپس وقتی او سر خود را مس می نماید باز همین گونه رخ می دهد و زمانی که او پاهای خود را می شوید آنگاه نیز همین اتفاق می افتد. این روایت به همراه آن روایت که درباره وضو بود بایستی می آمد و به هر حال الان بیان شده است. آن حضرت عثمان روایت در مورد ازدواج و اولاد حضرت عثمان بیان شدن. طبق آن حضرت عثمان 8 ازدواج کردن. تمام این ازدواج بعد از قبول اسلام کردن. اسمهای همسر و اولادشان بدین ذیل از حضرت رقیه بنت رسول الله صلی الله علیه و سلم از بطن ایشان عبدالله بن عثمان متولد گردید. حضرت عثمان بعد از وفات حضرت رقیه با حضرت ام کلثوم بنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ازدواج کردند. حضرت فاخته بن غزوان ایشان خواهر حضرت عتبه بن غزوان بودن. از بطن ایشان عبدالله متولد گردید که عبدالله الاصغر نام برده می شد. حضرت ام عمر بنت جندب اسدیه از بطنشان عمر خالد ابان عمر و مریم متولد گردیدند. حضرت فاطمه بنت ولید مقسومیه از بطنشان ولید سعید و ام سعید متولد گردیدند. حضرت ام البنین بنت اعینه بن حسن هزاریه از بطنشان عبدالملک متولد گردید. حضرت رمله بنت شیبه بن ربیعه از بطنشان عایشه ام ابان و ام عمرو متولد گردیدند. حضرت نائله بنت فرافسه بنت افس ایشان قبلا مسیحی بودند اما قبل از عقد اسلام قبول کردند و مسلمان واقعی بودند و از بطنشان مریم متولد گردید و گفته می شود که یک پسر انبسه هم متولد گردید. وقتی حضرت عثمان شهید شدند طبق روایتی 4 همسر همراه ایشان بودند. حضرت رمله و حضرت نائله و حضرت ام البنین و حضرت فاخته و طبق روایتی در ایام محاصره حضرت عثمان به حضرت ام البنین طلاق داده بودند. حضرت خلیفه المسیح الاول تفسیر سوره نور بیان کرده می فرمایند خداوند متعال می فرماید که یک نور معرفت است و به سبب آن بین خوب و بد تمیز می شود و آن نور به آن چنانی خانه ها قرار دارد که در آن صبح و شام ذکر خداوند می شود. مردمانی که در آنجا زندگی می کنند آنان تاجر هستند و خانه های کوچک دارند اما روزی خداوند خانه های ایشان را می گشاید گسترش می دهد. بنابراین جامع این قرآن حضرت ابوبکر صدیق است، سپس حضرت عمر و حضرت عثمان چاپ کننده این هستند. معارف واقعی از دست حضرت علی به جهان گسترش پیدا کردند. حضرت خلیفه اول می فرمایند که من هم معارف قرآنی بلا واسطه از حضرت علی و مختم. حضرت خلیفه اول می فرمایند که خداوند در این قسمت بیان کرده است که خلافت از بین انصار نخواهد بود بلکه از میان مهاجرین. سپس گفتند که در مقابل آن مسلمانان و کفار خواهند بود و همینطور از حضرت ابوبکر مخالفت شده بود و برخی مردم معتقد خلافت نبودند. خداوند
مثال هر دو را زده که یک کسانی هستند که بخار زمین شور زده را آبگمان میکنند و دوم کسانی هستند که در دریای شریعت از آن مقابله خواهند کرد. ایشان میفرمایند که پرندگان گوشت آنان میخورند و از میان خلفای راشدین حضرت ابوبکر به سختی شدید مواجه شدند. لشکری همراه حضرت اسامه روانه کرده شد. بین عرب بغاوت ایجاد شد و مردم در مکه هم بغاوت کردند و مردی با سواد از اونجا رسید و گفت که شما آخرین کسانی که از بین قبول کنندگان بودید و اکنون اولین کسانی که از بین مرتدین هستید. آن موقع آنان باز مانده. سپسشان میفرمایند اذا فریق کن منهم معرضون، در این گروه کسانی ذکر شدند که آنان نه در زمان حضرت ابوبکر بود و نه در زمان حضرت عمر و نه حضرت عثمان و علی و هیچگاه موفق نشدند. این گروه هیچگاه موفق نشد و اما گروه دیگر که سمعنا و اطعنا گفته بود موفق شدند، چنانکه قرآن کریم میفرماید اولئک هم المفلحون. حضرت مسیح موعود علیه السلام بیان می فرمایند که می دانم که هیچ فردی مؤمن و مسلمان گفته نمی شود تا وقتی که مانند صفات ویژگی های ابوبکر و عمر و عثمان و علی رضوان الله علیهم اجمعین پیدا نشوند. آنان با دنیا محبت نداشتند بلکه زندگی خود را در راه خداوند وقف کرده بودند. سپس ایشان می‌فرمایند که تقاعد هم الزامی است که حضرت صدیق اکبر رضی الله عنه و حضرت عمر فاروق رضی الله عنه و حضرت ذوالنورین رضی الله عنه یعنی حضرت عثمان و حضرت علی مرتضی رضی الله عنه تمام کسانی به طور واقعی امین دین بودند. ابوبکر رضی الله عنه که آدم ثانی اسلام هستند و همینطور که حضرت عمر فاروق و حضرت عثمان رضی الله تعالی عنهما امین واقعی دین نبودند، بلکه برای ما خیلی سخت بود که یک آیه قرآن کریم را از طرف خداوند بگوییم. سپس حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می فرمایند به خداوند متعال شیخین یعنی ابوبکر و عمر و سومین که ذوالنورین هستند هر یک را فرمانده در اسلام و خیر الانام محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم را ساخته است. پس کسی که از عظمت آنان انکار می ورزد و دلیل آن را به حقارت نگاه می کند و بی ادبی می کند و تضلیل می کند و ناسزا می گوید و من از عاقبت بد و سلب ایمان ترس دارم. کسانی که آنان را اذیت نرساندند و لعن کردند و تهمت زدند، سختی دل و خشم خدای رحمان عاقبت آنان خواهد شد. من تجربه دارم و من به طور آشکار اظهار نمودم که کینه و عداوت با سادات موجب قطع تعلق رابطه با خداوند است و هر کسی با آنان دشمنی کرد راههای رحمت و شفقت بر آنان بسته می شوند و درهای علم و عرفان باز نمی شوند و خداوند آنان را در لذت و میل رها می کند و در چاله های آرزوی نفسانی می اندازد و در درگاه خود محروم می سازد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند هرچه بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رفتاری که با اسلام کرده شد آن با توسط اصحاب ثلاثه یعنی حضرت ابوبکر، حضرت عمر و حضرت عثمان انجام شد. پس از آن حضرت مسیح موعود علیه السلام ذکر اهل تشیع بیان کرده فرمودند که ما دشمنانم شما را چگونه شکایت کنیم؟ چون شما به صحابه دشنام می دهید. جز چندین اصحاب نیز همسران پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم امهات المؤمنین را لعنت می کنید و گمان می کنید که کمی و کاستی در کتاب خداوند انجام شده است و می گویید که بیاض عثمان است، از خداوند نیست. شما اسلام را آنچنان گمان کردید که خاک
که بیابان و شوریده است، یعنی از مقربان خداوند خالی است. سپس فرمودند که ای متجاوزان، کدام ناموسی از دست شما مسون ماند؟ ایشان فرمودند مرا از خداوند در مورد خلافت از روی تحقیق آگاهی بخشیده شده است و مانند پژوهشگران واقعیت را درک کردم و خدای من بر من آشکار کرده است که صدیق و فاروق و عثمان رضی الله عنهم نیکوکار و مؤمن بودند و از میان کسانی بودند که خداوند آنان را برگزید و از عنایات خداوند خاصیت داده بودند و بیشتر اصحاب معرفت در مورد محاسن آنان گواهی دادند. آنان برای خرسندی خداوند بزرگ و برتر کشوران خود را ترک نمودند و در کوس جنگ وارد شدند و از روز گرم تابستان و شب سرد زمستان پروا نکردند، بلکه مانند نوجوان در راه دین گام نهادند و به اهل و اغیار میل نداشتند و برای خداوند تمام کسانی را خداحافظی گفتند. اعمالشان پر از بو و افعالشان معطر هستند و تمام اینها باغ‌های مراتب آنان و به گلستان‌های نیکی و راهنمایی می‌کنند و باد نسیم و ورزش معطر و از اسرار آنان آگاهی می‌بخشد و انوار آنان پر تابان خود بر ما آشکار می‌شود. پس شما تابش مقامشان از عطر آنان حس کنید و با عجلت اقتدا بدگمانی نکنید و به برخی روایات تکیه نکنید، چون اینها پر از سم و اغراق هستند. قابل یقین نیستند. برخی از روایات مانند تند باد و باران فریب دهنده هستند. پس از خداوند بترسید و از آن روایات پیروی نکنید. همراه این ذکر حضرت عثمان به پایان رسیده است. ذکر حضرت عمر در آینده شروع خواهد شد. امروز هم الاسلام وبگاه جدید برای جستجوی آماده کرده است. holyquran.io. این وبسایت جدا از الاسلام بازدید می شود. هر آیتی و سورتی و موضوع را به عربی و انگلیسی و اردو را با موتور جستجویی برتر باز رسی می شود و جستجو را با ترجمه احمدی و غیر احمدی دیده می شود. همراه هر آیتی تفسیر و مضمون و آیات مربوط دیده می شوند. فعالیت بیشتری هم ادامه دارد. انشاءالله قسمت بعدی به موقع جلسه سالیانه انگلستان 2021 آماده خواهد شد. انشاءالله علاوه از این نسخه جدیدی برای خواندن و شنیدن قرآن روی وب سایت الاسلام آماده شده است که در آن همراه تفسیر انگلیسی یادداشت تفسیر صغیر با فهرست مضامین اضافه شده است. از خداوند دعا می‌کنیم که این پروژه باعث گسترش تعلیم قرآن بشود و افراد جماعت از این بهره ببرند. این پروژه باعث گسترش تعلیم قرآن بشود و افراد جماعت به این بهره ببرند. برای احمدیان پاکستان التماس دعا دارم، برایشون دعا کنید خداوند اوضاع آنان را عوض کنند و آرامش مهیا سازد. همینطور برای احمدیان الجزایر دعا کنید که خداوند آنان را اثبات قدم ببخشد و اوضاع آنان را هم عوض
کند. اکنون کسانی که در گذشته‌اند جنازه های بعضیشان را ذکر خواهم کرد و نماز میت اقامه خواهم کرد. درخواست‌های زیادی به دست ما میرسند، اما ذکر تمام کسانی اینجا خیلی سخت است. به هر حال ذکر چندین نفر اینجا میکنم و دیگران را بدون اسم شامل کردم. خداوند با تمام کسانی رفتار مغفرت و رحم کند. اکنون ذکر چندین اینجا بیان میکنم. جناب محمد صادق در گامپوری در ڈھاکا بنگلادیش از بنگلادیش هستند. ایشان روز 14 نوامبر 2020 به سن 75 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. جناب مرحوم جز مقام دیگر مدت طولانی به عنوان دبیر وقف نو توفیق خدمت داشتند. ایشان برای برگزاری کلاس وقف نو به جماعت های دور می رفتند و به طور مستقل به مسجد می رفتند تا وقتی که ایشان را بیماری ناچار نشدند. همیشه به مسجد می رفتند. مرحوم موسی بودند و در بازماندگان ایشان همسر و 3 پسر و 1 دختر است. ذکر بعدی از خانم مختارا بیبی همسر رشید احمد طوال دارالیمن روی است. ایشان مادر همسر نعیم احمد باجوه رئیس جامعه المبشرین بورکینافاسو هستند. ایشان روز 16 ژانویه درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان در لجنه دارالیمن غربی به طور کلی 17 سال توفیق خدمت یافتند. ایشان برای کشورهای مختلف قربانی مال کردند و 100,000 روپیه در راه خداوند متعال قربان کردند. ایشان قبل از وفات چشمانشان را باز کردند و گفتند که النگوی من کجاستند. همان لحظه به پسرشان گفتند که النگوها را بفروشید و پول به رئیس جماعت بدهید و این تقریبا 350,000 روپیه بودند و آنان بشقاب محاوره بخرند تا امتیه دیده بشود. 2 پسرشان در تصادف ترافیکی در آلمان وفات یافته بودند. ایشان این صدمه را با شکیبایی تحمل کردند و از این تصادف شکایت و ذکر نکردند. این را رضای خداوند گمان کردند و همیشه تحمل و شکیبایی و صبر کردند. خیلی علاقه به تبلیغ داشتند و به روستاهای حومه ربوه برای تبلیغ می رفتند. عشق با قرآن کریم داشتند و به طور مستقل دائمی همیشه تلاوت می کردند و به بچگان منطقه خود هم قرآن مجید و یسرنا القرآن یاد می دادند. ایشان موسیقی هم بودند. ایشان علاوه از شوهر 1 پسر و 4 دختر دارند. 3 دختر در لندن و 1 در بورکینافاسو هستند. دخترانی که اینجا هستند و مشغول به کارهای جماعت هستند. خداوند با ایشان رفتار مغفرت کند. جنازه بعدی از منظور احمد شاد که روز 17 ژانویه به سن 82 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیت به خاندانشان به توسط حضرت میاں عبدالکریم صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام در 1903 اومد. وقتی حضرت مسیح موعود علیه السلام برای مرافع کرم دین به جهلم تشریف برده بودند. جناب شاد در 1956 به کراچی جابجا شده بودند و آنجا به عنوان قائد ناحیه توفیق خدمت یافتند و کار را به نحو خوبی در خدام‌الحمد انجام دادند. پس از آن رئیس جماعت خیابان دریغ و نائب امیر کراچی هم خدمت انجام دادند. ایشان در هیئتی که در سال 1984 از حضرت خلیفة المسیح را به استقبال کرده بودند در آن شامل بودند و تا خروج ایشان به فرودگاه ماندند. ایشان در سال 2010 به لندن سکنی گزیدند. ایشان اینجا به کلینیک بیت الفتوح به طور مستقل فریضه انجام می‌دادند. ایشان به موقع وفات به عنوان جبیر
تربیت و تربیت نوورودی جماعت خدمت انجام میدادند. ایشان موسی بودند. 3 نوه ایشان اینجا مبلغ هستند و اینجا در انگلستان خدمت میکنند. همینجا در انگلستان خدمت میکنند. خداوند رفتار مغفرت با ایشان کند. جنازه بعدی از حمید اختر همسر عبدالرحمن سلیم امریکاست که روز 19 ژانویه به سن 92 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. خداوند به خانم تقریبا 50 سال در لجنه کراچی و راولپنڈی توفیق خدمت داد و به عنوان دبیر خاص هم خدمت کردند و عاشق خلافت بودند و بچگان را هم با اخلاص و بستگی به خلافت تلقین نمودند. تمام عمر پایبند نماز و تهجد بودند. قرآن را می‌خواندند و یاد می‌داد. به بچه‌های خود و نوه‌های خود قرآن را یاد داد. او سعادت عمره کردن را نیز یافت. مرحوم شامل نماز وصیت بود. در بازماندگان 5 پسر و 2 دختر به سوگوار گذاشت. از اولاد وی افراد متعدد به جایگاه مختلف خدمت جماعت می کنند. دکتر عبدالسلام، دکتر خلیق ملک و غیره آنها خدمت شایسته انجام می دهند. خداوند به مرحوم بر رحم و مغفرت بر خود بنماید. نماز میت بعدی متعلق به آقای ناصر پتلوستیس چند هستند و از او احمدی آلمانی است و در تاریخ 20 ژانویه درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. دخترش تعریف می‌کند که در سال 1983 میلادی روزی والدین من از بازار مرکزی شهر هیناور رد می شدند که نگاهشان بر یک غرفه افتاد. آن غرفه مشتمل بر یک میز بود و روی آن چند تا کتاب مقدماتی بابت معرفی جماعت احمدیه نهاده بودند و پس از آن میز یکی یا 2 نوجوان خارجی ایستاده بودند. وقتی با آنها معرفی شدند معلوم گشت که این غرفه تبلیغ متعلق به جماعتی است به نام احمدیه که نماینده اسلام است. پس او پدرم از آنها پرسجو کرد و مواد چاپی را همراه برد و بعد از خواندن آن نوشتجات بار دیگر با آنها ارتباط برقرار کرد و با آنها ملاقات کرد. این هر 3 احمدی او را برای مهمانی دعوت کردند. ماه رمضان بود. دخترش میگوید که والدین من برای افطاری به خانهشان رفتند. آنها روی کف اتاق روزنامه‌های قدیمی را پهن کرده غذا را چیده بودند. جایی برای نشستن نداشتند. روی فرش نشسته بودند و روزنامه ها را پهن کرده غذا را چیده بودند. والدین من از غذا خوششان آمد، اما مهمان نوازی و ساده زیست آنها بیشتر مورد علاقهشان بود. سپس او پدرم میگوید بعد از طعام با هم صحبت کردیم. سپس به خانه ها هم دید و باز شروع شد. دخترش میگوید بعد از والدین من چند ماه مطالعه و تحقیق کردن و در سال 1984 به جماعت احمدیه اسلام گردیدن. این موقع عید بود. آقای ناصر همراه چند تا رفیق محلی به هامبورگ رفت و سعادت بیت را یافت. او بر یک جلسه سالیانه فرصت سخنرانی را نیز یافت. او دختر مرحوم میگوید که مادرم به مذهب خیلی علاقه مند بود و جستجوی پیدا کردن دین واقعی او را به طرف احمدیت متمایل ساخت و اینطور با خداوند حی و کریم رابطه مستقیم استوار شد و چندین بار نشانه قبولیت دعا را مشاهده کرد. و چه نشانه ها بودند که خداوند به اون نشان میگوید که مادرم از یک چشم نابینا بود. در سال 1986 در جلسه سالیانه بریتانیه شامل شد. ناگهان بصارت وی تا حدی بازگشت. ابتدا به چشمش کاملا بسته بود، اما بعد از این همان چشم کم کم می توان دید. او دخترش میگوید کسی که یک چشمش کاملا نابینا باشد برایش این امر از یک معجزه کم نیست و بعد از این که او تا 11 سال از بصارت محروم ماند این معجزه رخ داد و بابت او میگوید که این برکت محض به سبب دعا بود، به خاطر اون دعاها که طی جلسه کرده بودم. او در لندن در یک خانه احمدی آلمانی به نام خانم خدیجه اقامت کرده. او دختر مرحوم
میگوید که روزی والدین من برای گردش از خانه به خونوی خارج شده بودند، کمی دورتر رفته بودند و راه برگشت را فراموش کردند و با افزایش تیرگی نگرانیشان نیز بیشتر میشد. روی جاده ایستاده بودند که پرشلوغ بود و نمیدانستند که کجا ایستادند. وقتی هوا تاریک شد و راه را نیز گم کردند، مادرم گفت بیایید دعا بکنیم. وقتی از دعا فارغ شدیم دیدیم که داماد خانم خدیجه با ماشین خود پیششان ایستاده بودند و میگفت بیایید سوار ماشین بشوید تا شما را به خانه ببرم. این منظره قبولیت دعا ایمان و تا را تازگی و تقویت بخشید. آقای لایک منیر مربی جماعت در آلمان است. او می نویسد که تمام اعضای خانواده آقای لیستین احمدی بودند. در آن زمان میگوییم که آن تنها خانواده احمدی است. او یک مخلص کم حرف شریف و آقای لیتسین فداکاری مالی نیز پیشی می جست. در برنامه های تبلیغ سخنرانی می کرد. وقتی پیش او اسم حضرت مسیح موعود الاسلام برده می شد چشمه هایش آب دیده می شد. مرحوم در یک جلسه تبلیغی تعلیمات اسلام را به این روش خوبی پیش میکرد که یک مرد آلمانی سنش 70 سال بود پیش من آمد و گفت که امروز در مورد اسلام اطلاعاتی را کسب کردم که قبل از این هیچ وقت نیافتم. خداوند متعال به او با رحم و مغفرت بر خود بنماید و اولاد و ایران نیز بر احمدیت محکم نگه دارد. نماز میت بعدی از خانم رضیه تنویر است. او از کانادا است. او همسر آقای خلیل احمد تنویر مربی جماعت و معاون مدیر جامعه احمدی روی است. در تاریخ 27 ژانویه 57 سالگی در کانادا فوت کرد. او گرفتار مرض سرطان بود. از بچگی برای انجام کارهای دینی خیلی علاقه‌مند بود و همین شوق و اشتیاق او تا وفاتش دوام آورد. تا 22 سال در اداره لجنه اماء الله پاکستان و در بخش‌های مختلف اداره ماهنامه مصباح به عنوان کاتب و حسابدار توفیق خدمت را یافت و این سلسله تا تشخیص مرض ادامه یافت. سعادت همکاری با خانم چوتی نیز یافت و ازش خیلی چیزها را یاد گرفت و مورد دعاهای وی قرار گرفت. خدا به او با رحم و مغفرت بر خود نماید. نماز میت بعدی متعلق به آقای میاں منصور احمد غالب پسر آقای میاں شیر محمد است. او از دوده ناحیه سرگودا است. او در تاریخ 7 فوریه وفات یافت. انا لله و انا الیه راجعون. برادر بزرگش در سال 1955 میلادی توفیق قبولیت احمدیت را یافت. سپس همراه برادر بزرگش به ربوه میرفت و آنجا به احمدیت گروید. پسرش آقای بشیر احمد از بلژیک میگوید که او عاشق و ارادتمند خلافت بود و در اطاعت خلافت هیچ نوع توجیه نمی کرد بلکه بر اوامر خلافت عیناً عمل می کرد و من شخصا او را می شناسم. او البته با اخلاص و وفا خدمت جماعت می کرد. مطیع خلافت بود. دین را با دنیا اولویت می داد. خادم دین، مهمان نواز، خیلی درویش طبع، غریب پرور، مردم آمیز، بسیار شفیق و دوست داشتنی بود. به فضل خدا در تنظیم‌های خدام الاحمدیه و انصار الله به سطح ناحیه خدمت جماعت کرد. سپس در جماعت به سطح ناحیه سرگودا به عنوان دبیر دارایی، دبیر وقف جدید، دبیر تحریک جدید توفیق خدمت را یافت و به نحو خوبی از مسئولیت خود بر عهده برآمد. نوه او به نام آقای سفیر احمد امروز اینجا در اداره دبیر خصوصی کار می کند. خداوند متعال به مرحوم با رحم و مغفرت بر خود نماید. نماز میت بعدی از خانم بشرا حمید انور عدنی، همسر حمید انور عدن از یمن است. او مادر آقای محمد احمد انور بود که کارمند MTA است و مادر زن آقای منیر احمد اودی کارگردان تولید MTA بود. در تاریخ 14 فوریه 69 سالگی فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. او نوه اصحاب حضرت مسیح موعود به نام حضرت حاجی محمد دین دیالوی و حضرت حسین بیبی بود. در MTA نیز توفیق خدمت را یافت.
مرتب برای مدت طولانی در سلسله انتقال تمام اطلاعات برنامه‌های لکام العرب کار می‌کرد و همراه آن در بخش عربی نیز توفیق خدمت را یافت. انجام هر نوع خدمت جماعت باعث خوشحالی او میشد. زن خیلی صابر و شاکر بود. خداوند به او رحم و مغفرت بر خود بنماید. نماز میت بعدی متعلق به خانم نور صباح الظفر، همسر آقای محمد ظفر مربی جماعت از شهر ادورت در کشور کینیا است. او در تاریخ 25 مارس در 62 سالگی فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. او کوچکترین دختر مولانا محمد سعید انصاری مرحوم بود. او مربی جماعت بود. او خواهر زن کوچک آقای نسیم مرحوم بود که در بریتانیا زندگی می‌کرد. شوهرش آقای میاں محمد افضل می‌نویسد که مرحوم پایبند نماز پنجگانه و تهجد گزار بود و هر روز تلاوت قرآن می‌کرد. بر قبولیت دعا یقین محکم داشت. خودش نیز همواره دعا می‌کرد و به بچه‌ها نیز همیشه بابت همین امر تاکید می‌کرد. همواره خطبات خلیفه وقت را گوش می‌کرد. بعداً برای تربیت بچه‌ها نکات‌های برگزیده را برایشان بازگو می‌کرد. واقعات، اتفاقات، رویدادهای ایمان افروز از احادیث تاریخ و کتاب‌های سلسله برای بچه‌ها به کثرت می‌خواند و مدام برای خدمت دین وابسته بودن به خلافت تاکید می‌ورزید. به فضل تعالی در نظام وصیت شامل بود و همواره عیانه مالی را پرداخت می‌کرد. در هر تحریک فداکاری مالی شرکت می‌کرد. خداوند متعال در مهمان نوازی به او وسعت قلبی بخشیده بود. او شوهرش تعریف می‌کرد که 21 سال همراه بودیم و طی این مدت همدرد من بود و رفاقت ما قابل ستایش بود. اولین همسر آقای ظفر به سبب یک تصادف در فیجی شهید شد. هنگامی که او در آنجا به عنوان مبلغ خدمت میکرد. این دومین ازدواج آقای ظفر بود و از هر دو تا زن 3 تا دختر و 1 پسر داشت. 2 دختر که از همسر اول آقای ظفر بودند به آنها هم مهر مادرانه می‌ورزید و بچه ها نیز ابراز این امر را کردند که نگذاشت که فکر بکنیم که ما بی مادریم. آنها را تربیت می‌کرد و آموزش می‌داد. نه فقط این که به بچه ها رفتار خوبی داشت بلکه به خویشاوندان سببی اسبق به معنی اینقدر رفتار خوب داشت که آنها نیز به خوش اخلاقی و معترف گشتند. دخترش تعریف می‌کند که او به عنوان یک نور، یک پشتیبان و یک مادر مهربان در زندگی ما آمد و این قدر مهر و محبت ورزید که هیچ وقت نبودن مادر حقیقی ما را حس نکردیم. او هم یک دختر داشت اما در هر 3 دختر هیچ وقت فرقی نکرد. او توهی از حرص و هوا و زنی بود که فداکاری را پیشه می‌کرد. بر خدا توکل داشت و به خلافت احمدی وابسته بود. ما را برای پایبندی تعلیمات دینی تاکید می‌کرد. همیشه بابت صله رحمی و عظمت خویشاوندی درس می‌داد. خداوند به او بر رحم و مغفرت برخورد نماید. نماز میت بعدی از آقای سلطان علی ریحان است و پدر آقای محمد احمد نعیم مربی جماعت بود. آقای نعیم در بخش عربی مرکزی در بریتانیا کار می‌کند. او در تاریخ 26 مارس در 83 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. آقای محمد احمد نعیم می‌نویسند که عم ما بعد از تحقیق در سال 1957 وعید کرد. بعد از این به پدرم تبلیغ کرد و برای شرکت در جلسه سالیانه به ربوه فرستادند و بعد از خواندن 1-2 کتاب پدرش به فضل تعالی بعید کرد. سپس میگوید که بعد از بعید هر 2 برادر مخالفت شدید را تحمل کردند. برای کشتنشان توطئه کردند اما خدا آنها را محفوظ نگاه داشت. ملاها به روستایشان می آمدند و می گفتند نمی توانید که 2 کودکان را بکشید اما خدا نگهداریشان می کرد. با وجود این با خویشاوندان غیر احمدی و با اهل 10 تا دم
آخر صله رحمی کرد. با وجود عداوتشان با آنها رفتار خوبی داشت. او 2 پسر و 6 دختر داشت. خداوند به او با رحم و مغفرت برخورد نماید. آقای محمد نعیم نتوانست برای خواندن نماز میت به پدرش برود. نماز میت بعدی متعلق به مولوی غلام قادر مبلغ جماعت و واقف زندگی است. او از کلاب ناحیه راجوی استان جموں کشمیر است. او در سال 26 مارس 56 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیه در خانواده او توسط پدر بزرگش به نام آقای بهادر علی اومده است. اکنون به فضل تعالی 13 افراد این خانواده در خدمت جماعت مشغول هستند. به عنوان مبلغ جماعت برای مدت 34 سال و 6 ماه توفیق خدمت را یافت. هر جایی که گماشته شد با خنده پیشانی و زحمت فراوان و تمرکز و مسئولیت آموزش و پرورش را به جا می آورد. برای تبلیغ استعداد خوبی داشت. نگرانی ها و مخالفت ها که در طی تبلیغ مواجه آن می شد با جانفشانی مقابله می کرد. خیلی صابر، شاکر، قناعت پیشه و مبلغ بی ترس بود. در بازماندگان خود علاوه بر همسر 3 پسر و 2 دختر به یادگار گذاشت. یک پسر به نام بشیرالدین حاضر در آخرین سال جامعه احمدیه قادیان تحصیلات را فرا می‌گیرد. خدا به او بر رحم و مغفرت برخورد نماید. نماز میت بعدی از خانم محمود بیگم، همسر آقای محمد صادق عارف درویش قادیان است. او در تاریخ 1 آوریل 85 سالگی به علت سکته قلبی چشم از جهان فرو بست. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم نوه حضرت قاضی اشرف علی رضی الله عنه صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. او از موضع علی پور کهیرا ناحیه مینپور استان یوپی تعلق داشت و دختر قاضی شاه بخش مرحوم بود. ازدواج او با آقای محمد عارف صادق درویش مرحوم صورت گرفته بود. مرحوم همراه شوهر خود با صبر و شکیبایی زمانه درویشی را گذراند. حتی در فقر و فاقه نمونه صبر نشان دادند و هیچگاه پیش هیچ کسی اظهار تنگدستی نکرد. پایبند نماز بود، بلکه در بیماری مرگ برای خواندن نماز مضطرب میماند. مرتب تلاوت قرآن میکرد. همواره آیانه مالی را پرداخت میکرد. خیلی وابسته به خلافت بود و بچه ها نیز بابت این امر تاکید میکرد. مرحوم در نماز نظام وسیع شامل بود. 3 پسر و 2 دختر شامل بازماندگان هستند. خداوند به مرحوم با رحم و مغفرت برخورد نماید. نماز میت بعدی از آقای خالد المصری از اردن است. او در روزهای گذشته 60 سالگی فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. او نخستین احمدی در خانواده خود بود. خیلی مخلص، پایبند نماز بود و همواره اعانه مالی می پرداخت میکرد. بسیار خوش اخلاق و میهمان نواز بود و مردم آمیز بود. آدم خونسرد و کمگو بود. برای او گفته خلیفه وقت حکم کول فصل را داشته بود. امتی مخصوصا خطبه جمعه را مرتب گوش میکرد. خداوند به او با رحم و مغفرت برخورد نماید. نماز میت بعدی متعلق به آقای محمد منیر از دارالفضل رویست. او در تاریخ 1 آوریل 73 سالگی فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. در سال 1972 به دست حضرت خلیفة المسیح الاول 3 بیعت کرده بود. خانواده باقی مانده و احمدی نبود. بدین دلیل آنها بارها او را شکنجه کردند و تحت فشار قرار دادند و او از مدینه را ترک بگوید. بلکه در سال 2003 به او پیشنهاد داده شد که اگر احمدی را ترک بگوید اینقدر مال خواهیم داد که به بچه‌هایت نیاز به کسب و کار نخواهد ماند. اما او بر احمدی ثابت و استوار ماند. دختر او همسر کارمند وقف زندگی ماست که اینجا در اسلام آباد کار میکند و یک پسر به نام وقاص طاهر است که نیز وقف زندگی از خداوند به مرحوم و رحم و مغفرت برخورد بنماید. خیلی مرد نیک و مخلص بود. مدام تبسم میکرد. به هیچ وجه خشمگین نمیشد. پایبند نماز پنجگانه بود و سر وقت اعانه مالی پرداخت میکرد. آقای حافظ سعید الرحمن خویشاوند اوست. میگوید پدرم به او کار آموخت. چون
عزیز اقارب غیر احمدیش با او خوش رفتار نبودن. مرحوم پیش پدرم اومد، دکان پدرم هم اونجا نزدیک بود. او دکان به او کار آموخت و سپس در خانه اقامت گزید. او میگوید همواره برای نماز به مسجد میرفت و در صفوف جلو می نشست. سپس به تبلیغ خیلی علاقه من شد و همراه همسر خود به روستاهای حوالی برای تبلیغ میرفت. خداوند به مرحوم با رحم و مغفرت برخورد نماید. نماز میت بعدی متعلق به جناب معلم نظیر از دارالبرکات روی است. او در 4 آوریل 80 سال که درگذشته انا لله و انا الیه راجعون در خانوادهش احمدیه توسط پدرش آقای میاں عمردین مرحوم، پسر آقای میاں کرمدین از دات زیدگاه ناحیه سیالکوت اومده است و در سن 15 سال کی رهنمایی یافت و در سال 1914 یا 1915 به جلسه سالیانه رفت و به دست حضرت خلیفت المسیح دوم بیعت کرد. او توسط یک رویا هدایت یافته است. علاوه بر این وقتی معلم نظیر در سرگودا در منطقه 99 شمالی اقامت گزیده بود، آنجا استادای مدرسه بایکوتش کرد، قطع رابطه کرده بودند. در همان مدرسه پسر 9 ساله او به نام نصیر احمد با چاقو حمله قرار گرفت و زخمی شد. آقای معلم صبورانه این واقعه را تحمل کرد. این پسر آن وقت زنده ماند اما بعداً به علت تب فوت کرد. هنگام خاکسپاری او با صبوری و شکیبایی گفت که پسر، افتخار میکنم که روی تن خود علامت صداقت جماعت را میبری. تا زمانی که در آن روستا به عنوان معلمان نیاز به هیچ معلم یا مربی نبود. او خود این مسئولیت را نیز به جا می آورد. سپس او نزد روه گماشته شد و او در روه منتقل شد. آنجا نیز خدمت را ادامه داد. قرآن را بیشمار بچه ها و به دخترها یاد داد. بعد از بازنشستگی از آقای کاری عاشق ترتیل قرآن را یاد گرفت و در منطقه خود درس ترتیل قرآن را شروع کرد. او تلاش میکرد که نباید هیچ پسر یا دختر کلاس دهم را کرده باشد اما نتواند قرآن را بخواند. اگر چنین کسی باشد به خانهش میرسید و به او قرآن را یاد میداد. از سن کوچک تهجد گزار بود. وقتی به دلیل ویروس کرونا ورودی افراد که سنشان بیش از 60 سال است ممنوع کردند، او در خانه خود نمازها و نماز جمعه را ادا می‌کرد. بنابر یک رویا مطمئن بود که در 80 سالگی فوت خواهد کرد. همان اتفاق افتاد. او 3 پسر و شاید یک دختر داشت. به هر حال 2 بلکه 3 پسرش واقفین زندگی هستند. یک آقای عزیز است که در اینجا اسلام آباد خدمت می کند. پسر دوم آقای نسیم محمد مربی جماعت در روه است و پسر سوم آقای سعید احمد عدیل، او مربی جماعت در نیجریه است و نتوانست که به مراسم خاکسپاری پدرش برسد. خداوند به مرحوم با رحم و مغفرت برخورد نماید و به بازماندگان تمام مرحومین صبر و شکیبایی عطا بکند و به آنها توفیق بدهد که نیکی هایشان را ادامه بدهند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر